سلام دوستان، خوش اومدید به این کانال. قطعاً شمایی که این کانال رو دنبال میکنید یا این اولین ویدیویی که در این کانال میبینید به دنبال یک صدای خوب بودید که سرچ کردید، جستجو کردید کانال‌های مختلف رو و رسیدید به کانال من که بهتون خوش آمد میگم. و واقعاً هم همینطوره، داشتن یک صدای قوی، یک صدای نافذ، یک صدای زیبا، یک ثروته برای یک فرد که میتونه در جامعه هر جایی، در کارش، در زندگیش موفق باشه و با کلامی نافذ به هدف خودش برسه. پس بنابراین همه ما به دنبال داشتن یک صدای خوب، قوی، نافذ و یک بیان ایدئال هستیم و لازمش اینه که ما یک سری تمرینات رو انجام بدیم دیگه. یعنی همین که مطالعه خوبی داشته باشیم، اهل مطالعه باشیم. خیلی مهمه، هر چقدر که ما اهل مطالعه باشیم خب میتونیم راحت‌تر صحبت بکنیم، از واژه‌های بیشتری میتونیم در ذهنمون استفاده بکنیم، کنار هم بچینیم این واژگان رو و بتونیم خیلی قشنگ و جذاب و نافذ صحبت بکنیم. در کنارش داشتن یک صدای خوب هم خب خیلی میتونه ایدئال‌تر بکنه اون در واقع گفتار ما رو و جذابتر کنه صحبت ما رو. پس بنابراین ما به این دو موضوع خیلی نیازمندیم: یک، مطالعه و داشتن سواد کافی در زمینه‌های مختلف، و دوم داشتن یک صدای خوب. یک، مطالعه. بریم مطالعه به نظر من مهمتره. اگه ما یک صدای خیلی خوبی نداشته باشیم، یک صدای سالم داشته باشیم بدون خط و خش، بدون گرفتگی، اما در کنارش آدم با سوادی باشیم، اهل مطالعه باشیم، میتونیم در کارهامون، در گفتارمون، در زندگیمون موفق باشیم. اما خب ما در کنارش تلاش میکنیم صدامون هم به اون نقطه مناسبی که دوست داریم و بقیه رو جذب میکنه صدامون برسه به اون نقطه. به خاطر همین یک سری تمرینات صداسازی رو ما باید انجام بدیم. تمرینات زیادی در این کانال گفته شده، حداقل 180 190 یا 200 تمرینات صداسازی و عرض به حضور شما که فن بیان در این کانال تقدیمتون شده که هر کدومش میتونه بهتون کمک بکنه. ما باید خودمون، چون سوال کرده بودین که تمرینات رو به چه صورتی باید انجام بدیم و سوال دیگرتون این بود که تا چه زمانی باید تمرینات رو انجام بدیم، گفتم این ویدیو رو بسازم مختص دوستانی که سردرگمن، نمیدونن چه تمرین رو باید انجام بدن. باید اول هدفمون مشخص باشه. من میخوام برد صدای خوبی داشته باشم، بلندی صدای خوبی داشته باشم در یک کلاس، در یک جلسه. بنابراین باید برم سراغ تمریناتی که مختص این موضوع هست و در ویدیوها اشاره شده. مثلا در ویدیویی من گفتم که تمرین افزایش برد صدا. خب این برای دوستانیه که به دنبال این هستن که برد صدای خوبی داشته باشن. تمرین افزایش حجم صدا، کسایی که در کنار برد خوب میخوان صداشون پهنای باند بیشتری داشته باشه، یعنی همون اصطلاحی که خیلی حالا معروف و مشهور شده در کلاس‌های فن بیان، بمی صدا. خب باید اینو بگم که بمی صدا به نوعی میتونه ارثی باشه، ژنتیکی باشه. از ابتدا، از نوجوانی ما احساس میکنیم که صدای بمی داریم، اطرافیان به ما میگن چقدر صدای بمی داری، باس صدا بالاست و هر چقدر که ما سنمون بالاتر میره صدا پخته تر میشه. البته با تمرین ما میتونیم دوچندان کنیم پختگی صدا رو. اما کسایی هم که بمی صدای پایینی دارن میتونن با تمرین عضله اندام گفتار رو قوی کنن، تارهای صوتی رو یه مقداری قوی ترش کنن و از اون حالت قبلی در واقع در بیاد اون صداشون و یه مقداری صداشون بمتر بشه. اما اینکه بیایم معجزه بکنیم و یک صدای زیر و نازک رو تبدیل بکنیم به یک ابر صدا و یک صدای خیلی بم و حجیم، فکر نمی کنم امکان پذیر باشه و نیازی هم نیست همه ما صدامون بم باشه و کلفت باشه. نیازی نیست واقعا. اگه ما یک اجرای خوبی داشته باشیم، یک صدای سالمی داشته باشیم، همین کفایت میکنه. پس بنابراین باید در انجام تمرینات صداسازی ما هدفمون مشخص باشه و خیلی رؤیایی نباشه. یعنی من صدای خیلی زیری داشته باشم بعد بگم خب بگردم سرچ کنم کانال احمدیان، کانال دیگر استاد رو ببینم، تمریناتش رو انجام بدم، بلکه صدای من به یک درجه خیلی
بالایی برسه و خیلی بمتر از این بشه. و شاید خیلی از دوستان ما در این شغل هم به شما توصیه‌ای بکنن که به جا هست، اما ممکنه برای صدای شما خیلی در واقع جواب نده اون تمرین. چرا؟ چون از پایه صدای شما شکل گرفته و حالا میگیم صدای زیر، صدا خیلی زیر هست و واقعا نمیشه معجزه کرد و صدای خیلی زیر رو به یک صدای خیلی بم تبدیل کرد. اما همونطور که گفتم میشه برد صدا رو افزایش داد با تمرینات مناسب، بدون افراط و تفریط، بدون زیاده روی در انجام تمرینات. یعنی هفته یه دونه 2 تا 3 تا تمرین رو ما باید انجام بدیم. بعد خودمون تشخیص میدیم دیگه. بعد از گذر 1 ماه 1 ماه و نیم ما مثلا تشخیص میدیم که تمرین خودکار که در این ویدیو هم گفته شده، بازدید خیلی بالایی هم داشته و استقبال شد از این ویدیو، این تمرین روی صدای من 10% تأثیر گذاشته. بعد از 1 ماه، بعد از بعضی بعد از 2 هفته، بعد از 3 هفته، بعد از 2 ماه اگر دیدیم تأثیر گذاشته. چون یکی از دوستانم سوال کرده بود که تا چه زمانی ما باید این تمرینات رو انجام بدیم. ما مثل یک فوتبالیست میمونیم که همیشه در حال انجام تمرینات مختلف قبل از بازی اصلیش، یعنی همیشه در هفتگی و روتین در زمین چمن تمرین میکنن. برای چی؟ مسابقه، برای یک دیدار نهایی با یک تیم دیگه. و گوینده و سخنران هم همینطوره، همیشه در حال تمرین هست، مطالعه میکنه، تمرینات صداسازی رو انجام میده. برای چی؟ برای فینال، برای انجام ضبط نهایی، برای یک سخنرانی و گویندگی زنده. به خاطر همین ما نباید تمرینات رو کنار بذاریم، اما تمرینات رو گلچین میکنیم طبق تشخیص خودمون. مثلا من تشخیص میدم که ای او، گرم کردن صدا با ادای این آواهای مختلف میتونه برای صدای من مفید باشه اول صبح که از خواب بیدار میشم، برای اینکه صدای من یه مقداری تراوت بیشتری پیدا بکنه و شادابتر بشه، از اون خواب آلودگی در بیاد. یک سری تمرینات آوایی رو انجام میدم، خیلی کوتاه، شاید 2 دقیقه 3 دقیقه 5 دقیقه تمرینات رو انجام میدم و بعدش میرم برای اجرای زنده. خودم تشخیص دادم، بعد از گذر سالها ماها تشخیص دادم که این تمرین برای من کفایت میکنه. در کنارش یه تمرین روتین و همیشگی رو من به شما توصیه میکنم و اون هم مطالعه که دارید میکنید. متون رو با صدای معمولی، شمرده، واضح، شفاف و کامل حروف و کلمات رو ادا کنید. این خودش بهترین تمرینه. یعنی میتونید روزانه، شما اگه 20 دقیقه مطالعه دارید، 10 دقیقهش رو با صدای تقریبا به همین صورت کتابو با این حالت بخونید، با این بلندی صدا بخونید. این خودش بهترین تمرین بی خطر برای حنجره ما هم هست، چون که بعضی از تمرینات واقعا میتونه مشکل ساز هم بشه برای اندام گفتار ما، برای تارهای صوتی ما، و اونو توصیه کردم در ویدیوهای مختلف که آقا این تمرین رو 1 دقیقه یا این تمرین رو 30 ثانیه بیشتر نباید انجام بدی. خب پس نتیجه میگیریم که اول باید به دنبال این باشیم که چه خواسته ای داریم از انجام تمرینات صداسازی. دوستی میخواد برد صداش افزایش پیدا بکنه، میره سراغ تمرینات افزایش برد صدا. دوستی میخواد حجیم بشه صداش، میره سراغ تمرینات عضلانی کردن اندام گفتار، تمرین خودکار. اینها رو انجام میدید و در کنارش مطالعه همیشگی باید باشه. وقتی ما اهل مطالعه باشیم، علممون زیاد باشه نسبت به موضوعات مختلف، با اعتماد به نفس بیشتری میتونیم صحبت بکنیم و این اعتماد به نفس باعث میشه که ما خروجی صدای زیباتری هم داشته باشیم. هر چقدر اعتماد به نفس ما پایین باشه، صدا به لرزه میفته و صدا افت میکنه. هر چقدر ما اعتماد به نفس داشته باشیم در حرف زدن و بیان، میتونیم خروجی صدای زیباتری هم داشته باشیم. امیدوارم این ویدیو مورد توجهتون قرار گرفته باشه. تا ویدیو بعدی با شما خداحافظی میکنم.